عاقبت نزاع بر سر قدرت. سلام، به کافه بیو خوش اومدین. حسن صباح بنیانگذار دولت اسماعیلی در ایران در سال 445 هجری قمری، یعنی نزدیک به 1000 سال پیش، در شهر قم به دنیا آمد. حسن صباح از رازآمیزترین چهره‌های تاریخی ایران است. مردی که قیام خود را علیه قدرت‌های روزگارش از قلعه مهالود علموت در قزوین امروزی شروع کرد. او متکلم، فیلسوف و منجم بود. در مدیریت و تدابیر سیاسی و جنگی نیز تبحر داشت. زندگی زاهدانه‌ای داشت و بیشتر از 30 سال در علموت بود و گفته می شود در این مدت هرگز از آنجا خارج نشد. او به شدت در انجام شریعت سختگیر بود. عمر خود را وقف مطالعه کتاب، انشای تعالیم دعوت اسماعیلیه و اداره امور دولت اسماعیلی کرد و هر کس که مخالف حکومت اسماعیلیه و یا توسعه آن بود توسط فداییان او ترور می شدند. صباح هدف خود را آزادسازی ایران از یوغ حکومت ترکان سلجوقی و خلفای عباسی حاکم در بغداد معرفی کرد. بعد از مرگ ملکشاه سلجوقی و خواجه نظام الملک وزیر قدر وی، حسن صباح تصمیم گرفت با جذب ترکان خاتون، همسر زیبا و جذاب شاه متوفی، به کیش اسماعیلیه اختیار این سلسله حاکم بر ایران را در دست بگیرد. پیشینه این زن برای صباح مهم بود. او زمانی که ملکشاه زنده بود از منتقدین نظام الملک وزیر شاه به حساب می آمد که خیلی به نظر حسن صباح نزدیک بود. جواد ماسالی از طرف حسن صباح مأمور شد تا نزد ترکان خاتون برود و او را به کیش اسماعیلی دعوت کند. البته با وعده زر و قدرت که از نقاط ضعف خاتون بود. ماسالی علاوه بر قول چند بار شتر کیسه زر به او وعده داد که حسن صباح بعد از گرویدن وی به فرقه اسماعیلیه او را جزو داعیان معرفی می کند. در کیش اسماعیلی 7 مرتبه وجود داشت. اول امام که آن زمان خود حسن صباح عهدهدار آن بود و بعد رتبه داعیان بود که البته امام جانشین خود را از میان داعیان انتخاب می کرد. ترکان خاتون با وسوسه گرفتن قدرت این پیشنهاد را پذیرفت. اما او به جواد ماسالی پیشنهادی داد که سرنوشت او را تغییر داد. ترکان خاتون به وی گفت اگر ما با هم ازدواج کنیم و سپس حسن صباح و جانشین او بزرگ امید را از سر راه برداریم، می توانیم بنیان فرقه اسماعیلیه را در دست بگیریم. جواد ماسالی با اینکه از فدایان صباح بود، با پیشنهاد قدرت و شهرت و ازدواج با این زن زیبا دلش لرزید و قبول کرد. در دیدار با حسن صباح، جواد در مورد ملاقاتش با ترکان خاتون شروع به آسمان ریسمان بافتن کرد. اما حسن صباح که فردی باهوش و آدم شناس بود، از پرت و پلاگویی او متوجه توطئه‌ای شد و او را زیر نظر گرفت. و وقتی از ماجرای سوء قصد نافرجام به بزرگ امید جانشینش با خبر شد، جواد ماسالی را به زندان قلعه انداخت. بعد از آن نامه‌ای به ترکان خاتون نوشت و از او درخواست کرد تا در بزم شاهانه حضور پیدا کند. ترکان خاتون فهمید این یعنی مرگ به روش اسماعیلی. اما او خواست پیش قدم شود. پس به نورالدین کلهر سردار سپاه پول زیادی داد که به هر روشی که صلاح می‌داند صباح را ترور کند. از آن طرف صباح نیز از یکی از فداییانش به نام داوود نیگنانی خواست تا خودش را برای قتل ترکان خاتون با خنجر آماده کند. اما این کار برای داوود سخت می‌نمود. او به حسن صباح گفت من با اینکه یک فدایی هستم ولی کشتن یک زن، آن هم با یک خنجر، را دور از مرامم می‌دانم. که صباح او را چنین توجیه کرد: هر چیزی نشانه‌هایی دارد که به آن شناخته می‌شود. نمک باید شور باشد. اگر سنگی به ظاهر نمک بود اما شوری نداشت، آن را نمی‌توان نمک خواند. ترکان خاتون یک ببر خوناشام است و دفاع در برابر یک ببر که فقط خود را شبیه یک زن درآورده برخلاف جوانمردی نیست، به خصوص که اینکه او خود را به دروغ اسماعیلی معرفی کند و به کشتن بزرگان اسماعیلی اهتمام ورزد.
و این گونه بود که داوود نیگنانی مجاب گردید. از آنجایی که نیگنانی خواجه بود و صورت زنانه‌ای داشت، قرار شد لباس زنانه‌ای بپوشد و خودش را به لالی بزند و به ترکان خاتون نزدیک شود. او ابتدا سعی کرد با اشاره بگوید که می‌خواهد چیزی را خصوصی به خاتون بگوید، اما محافظین گفتند هرچه می‌خواهی بگویی در حضور ما بگو. داوود دستش را زیر لباس کرد انگار که می‌خواهد نامه‌ای در بیاورد و چیزی هم زیر زبانش گذاشت. آن روز مرسوم در میان فداییان بود که وقتی آنها موقعیت را طوری در میافتند که احتمال دستگیری وجود داشت، سمی را که به نظر سیانور بود زیر زبان قرار میدادند. او خنجر را بیرون کشید و ضربه‌ای به خاتون زد، ولی در جا خاتون کشته نشد، اما داوود در جا مرد. از آن طرف نورالدین کلهر که خبر ترور ترکان خاتون را شنید، از ادامه محاصره علموت صرف نظر کرد و همه پولها را بین سربازان تقسیم نمود. ولی چون ترکان خاتون کسی را مأمور حسن اجرای مأموریت کلهر کرده بود، آن فرد کلهر را به خاطر عدم اجرای دستور به قتل رساند. ترکان خاتون به خاطر هوشش تنها کسی بود که احتمال می‌رفت بتواند حسن صباح را از میان بردارد، اما نتوانست. او به خاطر سمی بودن خنجر در بستر افتاد، مبتلا به قانقاریا شد و با رنج و درد بسیار از دنیا رفت. امیدوارم از شنیدن این ماجرای تاریخی لذت برده باشین. لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت بفرمایید.